خب ویدیو اول در مورد TFN, ABN, ACN و GST اینا چی هستن؟ TFN تکس فایل نامبر هست که هر فردی که تو استرالیا زندگی میکنه، چه با ویزای دائم چه با ویزای موقت و اگه اجازه کار داره تو استرالیا، حتما باید یک دونه TFN داشته باشه. TFN در واقع شماره مالیاتی شخص حقیقی هست. اگر این شخص حقیقی به صورت حقوقی هم کار میکنه، یعنی به صورت یک بیزینس داره کار میکنه، حالا بیزینسش ممکنه فردی باشه، ممکنه شرکتی باشه، یعنی مثلا شما یه بخکار هستید که به صورت شخصی میرید پروژه میگیرید، کارهای برقی، نقاشی اینا انجام میدید، این در واقع شما دارید یه بیزینس انجام میدید. فارغ از شخص حقیقیتون دارید یه بیزینس گچکاری میکنید. چرا؟ چون ممکنه شما برای گچکاریتون نیاز داشته باشید که نیرو بگیرید، لوازم بخرید، مصالح بخرید. برای همین شما در واقع هر فعالیتی خارج از حالت استخدامی به صورت حقوق بگیری دارید انجام میدید، یه بیزینس هست که این فرد باید برای ABN استرالیان بیزینس نامبر اقدام کنه. حالا ABN حالتهای مختلف داره، حالت ABN فردی، سول ترید یا کمپانی یا غیره که حالا بحثش مفصله، که شما اگر شخصی کار میکنید حتما ABN رو باید بگیرید. اگر شرایط بیزینستون یه شرایط خاصی داره، شما باید برای GST هم ریجستر کنید. یعنی اگر شما درآمدتون از یه حدی بیشتر هست یا نوع کارتون نوع کار خاصی هست، مثلا به طور معمول شما اگر کار ببخشید، اگر شما کار اوبر یا مسافرکشی انجام میدید، حتما باید برای GST رجیستر بکنید، مستقل از اینکه چقدر در سال کار میکنید. حتی اخیراً اوبر ایت و دلیوری غذا رو هم ATO الزام کرده که حتما برای GST رجیستر بشه، که البته یه اختلافی با شرکت های اوبر و اوبر ایت و اینا فعلا دارن، حالا نمیدونم به کجا رسید چون من خودم دیگه اوبر ایت پیگیری نکردم. پس ABN اگر دارید برای GST هم رجیستر کنید. GST در واقع یه مالیات اضافی هست که شما از مصرف کننده نهایی میگیرید و بعد از کسر یه سری مواردی اونو عیناً به دولت پرداخت میکنید. سیستم محاسبات مالیاتیش با مالیات معمول فرق میکنه. ACN هم استرالیان کمپانی نامبر هست که اگه شما شرکت ثبت کرده باشید، وقتی ABN میگیرید در واقع ACN هم جزء اون هست، ولی خب ACN هم براتون صادر میشه، در واقع چند رقم کمتر از ABN میشه همون ACN تون. پس شما اگر در استرالیا زندگی کنید TFN داشته باشید، اگر بیزینس دارید ABN هم بگیرید، اگر بیزینستون شرایط خاصی داره برای GST هم رجیستر کنید ABN تون. همه این فرآیند رایگان هست. اگر شما سایتی رفتید ازتون پول خواست بگیره، بدونید که رفتید سایت های واسطه، نه لزوما کلاهبرداری. کلاهبرداری نیستن اینا، سایت های واسطه ای هستن، اطلاعات از شما میگیرن، به جای شما اپلای میکنن، یه پولی بابتش شارژ میکنن. حتما هر کار مالیاتی انجام میدید با سایت های دولتی توی آدرس سایت حتما باید GOV وجود داشته باشه. اگر GOV توی آدرس سایت نیست، یعنی شما دارید به سایت واسطه مراجعه میکنید. متشکرم.